در قسمت پیشین دیدیم که ابراهیم در بیابان به دو نفر از دزدان که به تنبیه سمیرزاق به درخت آویزان بودند برخورد و آنها را نجات داد. آن دو دزد شبانه گریختند. در فردای آن روز گروهی از چادرنشینان بر ابراهیم یورش برده و خانواده او را به اسارت گرفتند و شرط آزادی را درمان رئیس قبیله برشمردند. اماد به ترفند گاو تشنه مریضی رئیس قبیله را درمان کرد. حال ببینید ادامه داستان را. خدایا شکر، خدایا شکر، این نوجوان شاهکار کرد. براستی این جنها را چگونه از تنو بدر کردی؟ جنی در کار نبود. همونطور که گفته بودید از صخره افتاده و استخوان‌های کمرش پیچ خورده بود. من باید راهی پیدا می‌کردم که خیلی آرام آن را به حالت اولش بازگردانم. اما او چند روز قبل از زمینگیر شدن افتاده بود. چون بدن گرم بود و دیر به آن ضربه واکنش نشان داده. بهتر است مرا نزد خانواده‌ام ببری. عجله کن. شرط تو را فراموش کرده بودم. بسیار از سلامتی شما خوشحال شدیم. من فرماندار شیروان هستم و افسوس می‌خورم که زودتر به نزد قبیله شما نیامده بودم. این اماد سبب خیر شد، وگرنه قبل از ملاقات با شما سر خیش به باد می‌دادیم. اینطور نیست اماد جان؟ البته گام تشنه ما را نجات داد پدر جان. برحال خداوند باید وسیله‌ای برای خیرش فراهم می ساخت، اینطور نیست؟ میگویم شما هم برای خودتان سورساتی دارید. بله که داریم، خوبش هم داریم. راستش را بخوای چادرنشینا را خیلی کوچکتر از اینها فرض می‌کردم. ما از قبیله بزرگ سیاه کمران هستیم. سالهای سال در این دیار آمده ایم و رفته ایم و البته به سرزمین کسی یا مال کسی تجاوز نکردیم. هرچه داشته ایم خود به زحمت کشته و برداشته ایم. پس به یک جا ساکن نبوده. چادرنشینان هم برای خود رسم و رسومات جالبی دارند. هر جا درختی باشد و سبزی می رویم تا دام ها از آن بخورند و ما را هم بخورانند. پس از این روز که هنوز برای خود کاشانه ای نساخته اید؟ این چه حرفیست بچه؟ این سیاه چادرها همه کاشانه ما هستند. آری، منظورم امارت است. امارت خشت و گلی.
تا جوجه خروس بهتر از بدانه در مجلس بزرگان کودکان شنونده اند و بس. واقعا افسوس که فرماندار بودم و شما را نشناخت. اما ما مردان حکومتی را با آزار اذیت می شناسیم. مردان سلطان پیش از این در صدد بیرون کردن ما از این دیار بودند و رسم و رسومات ما را به هیچ می پنداشتند. پدر جان، شاید در دوره آن داروغه قبلی اینان آزار دیدن. اماد پسرم، ایشان رو ناراحت نکن، قرار شد فقط گوش بسپار. آری، اما بحث ایشان شیرین است مادر جان. کنجکاوی و سربزرگی تو بر همه عیان شده، اما بهتر از قدری دم فرو بندی و به رسم و رسومات ایشان هم احترام بگذاری. پس این دو ابله چرا پیدایشان نشد؟ طبق عادت باید نادم به نزد ما باز میگشت. قربان، مو به موی این دشت را گشتم، اما چون قطره ای آب شدند و بر زمین فرو رفتند. شاید لاشخورها همان روز در آنجا همه یان بخت برگشته ها را خوردند. آخر حیف نان، مگر نشدیدی صفی با آن چشمان شبگردش آنها را دیده؟ اگر هم لاشخورها گوششان را خورده باشند، پس لباس ایشان را که خورده؟ مگر لاشخورها خرند که لباس بخورند؟ قربان، شما به چشمان شبگرد من اطمینان کنید، شک نکنید قربانتان گردند. پس به حد هم دست ابراهیمیان شدند و کیسه جواهرات را بین خودشان تقسیم کردند. نه محال است، نمی شود که با ایشان هم کاسه شد. بهتر است ابراز فضل نکنید که مغزی در آن کاهتانتان نیست. قربان، همه می دانند که هم فکری رسم عقل است. هر کجا باشند در همین دوروبرها هستند. گیرشان بیاورم با همین دستان پوستشان را قلفتی می کنم که در این لحظه بحرانی ما را رها کردند. آن بیچاره ها چه باشند چه نباشند، طوفان خشم شما دامنگیر. ببندید آن دهان گشاد بدبویتان را. ابراهیم و کاروانش با آن قبیله سیاه کمران یکی نشده باشد خوب است. آنها شمشیرداران کارکشته‌ای هستند، مرد بیابانند. دعا کنید هرچه زودتر به راه خود بروند. ما عده‌ای اندکیم و تنها به شبیخون میتوانیم با آن کاروان کوچک دستبرد بزنیم. قربان، اکنون که کاروان ابراهیم در چنگان قبیله گرفت دارد، پیشنهادی دارم. خب چه پیشنهادی داری؟ بازگو تا ما هم بدانیم. پنهان شویم تا کاروانیان رو نجات دهیم. به جای راه بستن بریشان، راه را برایشان بکشاییم. این هم راهیست، اما وارد شدن با آن قبیله خود هفت کانیست دست نیافتنی. مگر آنکه چون مردان شجاع شبانه برویم و کاروان ابراهیم را از چنگ آن چادر نشینان خلاصی دهیم و بعد دوستانه کیسه الماس ها را بگیریم و به ریش چادر نشینان بخندیم. شنیدی چه میگفت؟ کاروان ابراهیم در چنگ قبیله سیاه کمر افتاده است. اسارت ابراهیم چه سودی برای ما دارد؟ ابله، مگر نشنیدی میخواهند شجاعت به خرج دهند و کاروان ابراهیم را نجات دهند؟ پس بهتر از شجاعت از آن ما باشد. یعنی شجاعت را به نام خود زنیم تا سمیرزاق از خشم خود نسبت به ما بکاهد، تا شاید سهمی از الماس ها نصیب من گردد؟ آری، پس به سوی تاریک دره بشتابیم. یا الله، ابو ابراهیم خان، بفرمایید. یا الله، قدری تأمل بفرمایید، از سایه خواهم آمد. سلام علیکم. سلام. سلام. بفرمایید از این سو برویم.
قول داده بودید راز رو بگویید، همینجا بفرمایید. راز من دیدنیست، میخواهم کسی را ببینید، شاید بتوانید مجازاتی در خور از برایش بازگویید. نکند بیچاره ای را به جرم جنگ گرفته اید رئیس بود. باز تو جوجه به این حرف ما سخن پراکنی میکنی، شاید همان باشد که گفتی. آری او یا جن است یا مأمور اجنه، به هر حال نحسی با خود آورده است. اما نمیشود به این راحتی به دیگران آمون نشان بس، بهتر است او را ببینیم. پروین بانو، آنها در مورد چه بحث می کنند؟ واقعا رئیس قبیله چه رازی دارد که می خواهد ما هم از آن مطلع باشیم؟ هرچه باشد بهتر است ختمی به خیر باشد. ای کاش فردا برسد و زودتر به راه خود رو. بهتر است نگران نباشید بانو، تا نابغه‌ای چون عماد را با خود داریم هیچ قبیله ای نمی تواند سد راه ما گردد، حتی گردن کلفتر از او. لیلو مراقب حرف زدنت باش، اینان مردمان مهربانی هستند اما بسیار نسبت به رسوماتشان متعصبند. به روی چشم بانو. قبراغ باش، سیاهو خان بدین سو می آیند. اطاعت. راحت باشید، می خواهیم زندانی را ببینیم. آهای تو، بهتر از چادر بیرون آیی، میهمانانی داری، بیا بیرون. قربان، باز سرش به سجاده است و دعا و ورد می خواند. دیگر دعا و نیایش بس است، همین امشب تکلیف روشن خواهد شد. قربان، در حال نیایش هیچ دستوری را شنوا نیست و کرولال می شود. کرولال؟ بهتر از او را به زور تیغ دستور پذیر کنیم. قربانت گردم، قبلا همین کار را کرده ایم اما پس از لختی دوباره به کار خود ادامه داده. چه مرد سرسختی است، بیگمان همون که فکر می کردیم باشد. اسباب جادویش در آن کیسه است. دیدید این گونه نماز میخواند که ما را بفریبد. بندگان واقعی خدا در هنگام نماز همین گونه هستند که او میکند. مردان خدا کجا، این رمان جادوگر نحس کجا؟ میخواهم بدانم چرا او را نحس میشمارید و رمال و جادوگر میخوانیدش. خودم به دامش انداختم، نزدیک همان جایی بود که سیاهو خان کمرش پیچ خورد. او جادو کرد و بعد درد کمر پدرم شروع شد. البته جوجه خروس میگفت که ربطی به جن و رمالی ندارد. اماد راست گفته، این چه ارتباطی است که تراشیده اید؟ پدر فایده ای ندارد، من این مسئله را هزار بار برایشان توضیح دادم اما به گوششان نمی رود که نمی رود. راستی چه میگویند؟ او کیست که این ایمان محکم و نماز و دعایش زیر شمشیرم قطع نمیشود؟ کیسه ای بیش ندارد و به یک باره بر این دیار غریبانه ظاهر شده است. او کی میتواند باشد؟ سبحان ربی العلا بحمده، الله اکبر استغفر الله ربی العلا، سبحان ربی العلا بحمده، الله اکبر، الحمد لله، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له، اشهد ان محمدا عبده. هنوز دارد دعا و نماز میخواند. من تا کنون ندیده بودم مردی این همه نماز بخواند. مردی عجیب است، دائما در سجده است. برویم. آری برویم. برویم، خدا به دادمان برسد. خب بهتر است پرده از این رازتان بردارید. الله اکبر، الله اکبر. وای خدای من، هیچ میدانید چه کرده اید؟ او استاد محمود حنزله است. هیچ میدانید او کیست؟ میدانید به آن مرد خدا چه تهمت هایی زده اید؟ بهتر است تا دیر نشده سور ساعتی فراهم سازید که از این استاد بزرگ بخارایی دلجویی نمایید. وای خدای من، هیچ فکرش را نمی کردم استاد محمود حنزله، استاد مسلم ریاضیات و محاسبات در اینجا باشد.
اندر دل من هزار خورشید بتافت، آخر به کمال ذره‌ای راه نیافت.